زلف آشفته و خوی کرده و خندان لب و مست، پیرهن چاک و غزل خوان و صراحی در دست، نرگسش عربده جوی و لبش افسوس کنان، نیم شب دوش به بالین من آمد بنشست، سر فراگوش من آورد و آواز حزین گفت ای عاشق شوریده من خوابت است. عاشقی را که چنین باده شبگیر دهند کافر عشق بود گشت نشود باد پرست. برو ای زاهد و بر درد کشان خورده مگیر که ندادن جز این تحفه به ما روز الست. آنچه او ریخت به پیمانه ما نوشیدی، اگر از خمر بهشت است و گر از باده پست. خنده جام می و زلف گرهگیر نگار، ای بسا توبه که چون توبه حافظ بشکست.